فکر کنم همه توافق داشته باشیم که دارک سولز 3 یکی از کامل ترین بازیایی که تا حالا ساخته شده، چه از لحاظ لول دیزاین، چه از لحاظ طراحی انمی و چه از لحاظ طراحی باز، و شکی توش نیست. ولی بازی فرام سافر رو همیشه باید در دو نگاه مقایسه کرد، یکی در قیاس با بقیه بازی‌ها که الان قیاسش کردیم و یکی در قیاس با خود بازی‌های فرام سافر. حالا چرا اصلا این موضوع رو مطرح کردم؟ با اینکه دارک سولز 3 واقعا از همه این نظر کامله، ولی یک حسی رو کم داره. کجا این قضیه برای من خیلی فوکوس شد، خیلی تمرکزم به طرف خودش برد؟ وقتی که من رفتم سراغ بازی کردن دارک سولز 2، ضعیف‌ترین نسخه سری سولز که واقعا ایرادات بزرگی داره تو بحث مثلا گیم پلی و خیلی چیزایی دیگه. نکته‌ای که توی دارک سولز 2 وجود داشت و به نظرم توی اکثر بازی فرام وجود داره، یعنی دارک سولز 1، الدر رینگ و حتی دیمن سولز، اون حس ماجراجویی هست که به تو میدن. اون حس گم شدن است، یعنی تو وارد یک دنیایی میشی که منحصر به فرده، که جدیده. این نکته چیزیه که توی دارک سولز 3 بسیار کمه. یعنی دارک سولز 3 تقریبا بی ایرادترین بازی سری سولزه، ولی از اون طرف من میتونم بگم بیروح ترینشون هم هست. حالا از چه نظر؟ ببینید، همونطوری گفتم همه چیز بازی استاندارده و واقعا توی های لوله، اما بی هویته. یعنی شما اگه بلادبورن رو بازی کنید و قبلش هم دارک سولز 2 و 1 رو بازی کرده باشین و بعد بیاین سراغ دارک سولز 3، انگار چیز جدیدی برای ارائه کردن به شما نداره. مخصوصا اگه بلادبورن رو قبلش بازی بکنید، وقتی میایید سراغ دارک سولز 3 انگار با نسخه ضعیفتری از بلادبورن طرفید. بعد اون اتمسفر فوق‌العاده، اون دنیاسازی عجیب، اتمسفر و دنیاسازی که دارک سولز 3 داره ارائه میده بی‌حسه. و یه مشکل دیگه که من با دارک سولز 3 دارم، خیلی چیزاش آشناست، شاید یک حس نوستالژی قشنگی داشته باشه، ولی اون حس ادونچر رو نداره. همه چیز زیادی آشناست، همه چیز رو یه بار تجربه کردیم، اتفاقی که بعداً توی سکیرو و الدر رینگ نمیفته و جهان‌های تازه‌ای ما داریم می‌بینیم با اینکه اونا هم المان‌های آشنایی دارن. البته همه اینا دلایل خودشو داره که تو ویدیوی بعدی قرار در موردش مفصل حرف بزنیم.